سلام، مستر سیگنال هستم. به چنل یوتیوب من خیلی خوش اومدید. تاریخ 6/5/2025 هستیم. ساعت هم 12:03 شب به وقت ایرانه و معامله‌ای که داشتیم رو کامل الان بررسی میکنم. دیگه قبل و بعدش رو نداریم. این ویدیو رو تصمیم گرفتم متفاوت کار کنم و متوجه میشیم که معاملمون سود شد، ضرر شد، چه اتفاقی افتاد، داستانش چی بوده، که ارسال شده، در چه تاریخی، در چه ساعتی، چرا ارسال شد و چه نکاتی داشته. همه جزئیات رو با هم دیگه هم داخل کانال تلگرام هم روی چارت با هم دیگه بررسی میکنیم و تهش هم به نتیجه میرسیم که این معامله چه اتفاقی براش افتاد. حتما چنل رو سابسکرایب کنید، کامنت و لایک هم فراموش نشه. قبل از اینکه بریم سراغ معاملمون و سیگنالی که براتون فرستادم بررسی کنیم، باید بهتون بگم که ویدیوی قبلی به این ویدیو مربوطه. یادتونه تو ویدیوی قبلی 2 تا سیگنال همزمان داشتیم و سیگنال BNB مون کنسل شد داخل اون ویدیو و بهتون گفتم چرا کنسلش کردم. اگر دوست دارید بدونید چرا کنسل شد و الان چرا دوباره اون معامله رو گرفتیم، حتما اون ویدیو رو ببینید که با اطلاعات کامل بیاید سراغ این معامله. چون اون تنها ویدیویی بود که همزمان 2 تا سیگنال براتون فرستادم که یکیش فعال نشد و تصمیم گرفتیم کنسلش کنیم، دلیل داشتیم. و نکته جالب اینجاست که این سیگنال BNB همون معامله کنسل شده، ولی با تنظیمات جدید، نقطه ورود و استاپ جدید و تارگت جدید و شرایطش متفاوته که داخل این ویدیو با هم دیگه بررسیش میکنیم. بریم داخل کانال تلگراممون که همونجور داخل تصویر میبینید. من سیگنال رو 1 می، یعنی تقریبا 5 روز 6 روز پیش براتون فرستادم و این معامله 5-6 روز طول کشید چون امروز تکلیف معاملمون مشخص شد. من 1 می براتون سیگنال فرستم که شرایط چارتش این بوده، تصویرش رو میبینید. معامله شورت BNB، نقطه ورودمون تارگت یکمون که ریوارد 1 داره و تارگت آخرمون که نهایت ریوارد 3 رو میتونست واسه ما داشته باشه و استاپ لاسمون مشخصه. ساعت 9:33 شب روز 1 می 5-6 روز پیش براتون فرستادم. ساعت 11:44 پوزیشن فعال شد، یعنی تقریبا 2 ساعت بعد معاملمون فعال شده بود. همونطور هم که میبینید ما استیکرامون فعال، دیسلایکمون، لایکمون، خنده هایی که دارید میبینید فعاله و داخل کانالمون معمولا یه سری شیطنت دارن دیگه، حالا به هر دلیلی، یا دوست دارن این کارو کنن یا واقعا میخندن، خوشن، منظوری و داستانی پشتش هست که این اتفاق داخل کانالمون میفته. خیلی هم راحت میشه بستش که این اتفاق نیفته، ولی ما میذاریم که بچه ها آزاد باشن، هر کاری دوست دارن بکنن و ما حواسمون هست که چه اتفاقی داره میفته و به چه صورته. و شما میبینید که سیگنال ارسال شده، معامله فعال شده، شروع کردن به استیکر خنده فرستادن یا یه وقتایی دیسلایک میفرستن. خب دیسلایک فرستادن یه وقتایی به این منظور که آقا این سیگناله رو ما باش موافق نیستیم و مشکلی هم نداره، به هر حال نظرها متفاوته. ولی یه سری از این سیگنالا وقتی میان روش استیکر میذارن، این استیکرها میذارن، کاملا مشخص داستان چیه و اشکال نداره ادامه بده. خب از داستان استیکرها که بگذریم، تاریخ 3 می من براتون این قسمتی که بهتون گفتم خیلی مهمه رو لینکش رو براتون گذاشتم که اگر الان میگم بازم ندیدید این قسمت رو حتما برید ببینید. و تاریخ 4 می 1 می سیگنال ارسال شد، 4 می تارگت اول ما ریوارد 1 ما تاچ شد، ساعت 5:05 عصر و ساعت 8 یعنی 3 ساعت بعد من بهتون گفتم ریسک فری کنید. چرا؟ چون که به محدوده بسیار مهمی رسیده بود که میتونست از اونجا بازار برگرده و ما باید ریسک فری میکردیم، یعنی طبق استراتژی و طبق سناریو نقطه ورود ما نباید تاچ میشد، دیگه نباید تاچ میشد. پس ریسک فری کردنش کاملا درست و منطقیه، حتی اگر سود از دست بدی و ریسک فری بخوری، چون اگر این کار رو انجام ندی احتمال استاپ خوردنت زیاده، چون سناریو تغییر میکنه. و اینجا اومدم براتون یه توضیح نوشتم برای بچه‌ها که یکم آگاه‌تر بشن و راحت‌تر تصمیم بگیرن. خب زمانی که من این سیگنال رو براتون فرستادم، همزمان 2 معامله دیگه روی بیت کوین و اتریوم داشتم
و سود خوبی هم گرفته بودم. ولی من نمیتونم بیام شرایط خودم رو با شما مقایسه کنم. من باید چیزی رو براتون بنویسم داخل کانال که بهتون کمک کنه، کنترل شده باشه، مدیریت شده باشه. نوشتم براتون که اگر نمیخواید سود رو از دست بدید، ممکنه معامله قبلیتون ضرر شده باشه، ممکنه سیگنالا رو گرفته باشین ضرر کرده باشید. اگر نمیخواید سود رو از دست بدید، هم سیو سود کنید، یعنی روی تارگت 1 سیو سود بزنید و ریسک فری کنید. اما اگر توانایی ریسک دارید، یعنی این سود رو میتونید از دست بدید، توانایی این ریسک رو دارید، فقط ریسک فری کنید. سیو سود نمیخواد، ریسک فری کنید و منتظر تارگت های بعدی باشید. که نوشتم شخصا هم فقط ریسک فری میکنم، سیو سود نمیکنم، چون من روی معامله اتریوم و بیت کوین سودم رو گرفته بودم و از معامله‌ام خارج شده بودم و این معامله رو کاملا توانایی ریسکش رو داشتم که ریسک فری بخوره. حتی اگر استاپ هم میخورد باز مشکلی باش نداشتم، اما منطقی و اصولی این بوده که ریسک فری بشه، یعنی استاپ نباید بشه. پس راهنماییتون کردم، اینجا خودتون میتونستید تصمیم بگیرید. و اما پایینتر خب تصویر معامله خودم داخل صرافی براتون گذاشتم که هر از گاهی اینو میذارم که بدونید من سیگنالی میفرستم، همه سیگنالا خودم اون معامله رو گرفتم و سود و ضرر بشه منم مثل شما اون سود و ضرر رو تجربه میکنم. و تاریخ 5 می ساعت 3:24 صبح تارگت 2 مون تاچ شد. ساعت 3:24 صبح خب احتمالا خیلی خواب بودن. چه کسی تونسته این تارگت 2 رو بگیره؟ کسی که بیدار بوده و حواسش بوده، یا اینکه تارگت 2 رو ست کرده داخل صرافی از قبل. اگر از قبل داخل صرافی ست کرده باشید سودش رو گرفتید. اگر ست نکرده باشید به احتمال 99% این سود رو از دست دادید، چون خیلی سریع بازار برگشته. از تارگت 2 روی چارت بهتون نشون میدم که با چه قدرتی برگشته. و امشب ساعت 11:02 گزارش سیگنال رو فرستادم که معامله بسته شده، پوزیشن بسته شده. در بدترین حالت ممکن شما باید ریسک فری تجربه کرده باشید، چون بازار برگشت به نقطه ورودمون و ریسک فری تاچ شد، یا اینکه 2 تارگت سود نوش جان و ریوارد 1.4 رو گرفته باشید. قوانین، ما یه پروتکلی داریم داخل کانال سیگنال دیمون، یه سری قوانین داریم که این بالا هم دارید میبینید تگ کردم، یعنی پین کردم و روش کلیک کنید میتونید برید قوانین سیگنال دی رو کاملا ببینید، چه مواقعی که ضرر می‌دیم، چه مواقعی که سود می‌دیم. همه چیز واضحه به خاطر اینکه کار با کیفیت و درست بره جلو. و گزارش کامل شد اینجا در خدمتون قرار گرفته داخل کانال، همین الان هم میتونید برید ببینید. این از توضیحات کانال تلگرام که گزارشات رو دیدید کامل، دقیق، به موقع. یعنی اون موقعی که شما خواب بودینم ما داشتیم اینجا کار میکردیم و به موقع براتون گزارش شده و جزئیات کامل رو دیدید. بریم روی چارتمون، چارت BNB، که چرا من سیگنال رو براتون فرستادم دوباره روی BNB با تنظیمات جدید و استراتژی F25 کدوم حالتش رو اینجا استفاده کردیم، چه جوری کار کردیم. همونجور که داخل تصویر میبینید ما یه الگوی مثلث اینجا داریم که اینجا بازار داشت میومد به سمت این قسمت زاویه تنگ مثلث که اینجاها میرسه دیگه ما انتظار داریم از یک طرف بزنه بیرون. توی الگوی مثلث 2 تا اتفاق میفته، یا شکست اتفاق میفته، پول بک میزنه و اون طرفی که شکسته شده به همون سمت حرکت میکنه، یا اینکه شکست فیک اتفاق میفته و از جهت مقابل اون طرفش حرکت میکنه. ولی ما نمیدونیم که اون شکست حالا میخواد فیک اتفاق بیفته، کدوم داستان میخواد دقیقاً اتفاق بیفته. استراتژی پلن باید داشته باشیم که چه جوری ورود کنیم، چی کار کنیم. و الان اینجا بهتون میگم که برنامه ما چی بوده. همونجور که داخل تصویر میبینید اینجا نقطه ورود ماست و مووینگ اوریجمون هم این بالا بود. زمانی که من سیگنال رو میخواستم بفرستم مووینگ اوریج این بالا بود. خب کندلامون اومده بودن زیر MA25. میدونید که داخل استراتژی F25 MA برای ما خیلی مهمه و سقفی که
خیلی برای من مهم بود که تو ویدیوی قبلی، معامله قبلی که کنسل کردیم، بهتون گفتم اینجا مهمه. این سقف هم داشتیم. چی کار کردیم؟ طبق استراتژی F25 فیبومون رو از این بالا به این پایین ترسیم کردیم. اینجا همون جور که میبینین مووینگ اوریجمون وجود داره، با فیبوی نیم و 0.618 هم پوشانی داشت. دقیقاً چیزی که میخواستیم. نقطه ورودمون رو ست کردیم، استاپمون پشت خط 1 فیبو. و اما تارگتمون رو اینجا رو دقت کنید چون مهمه. تارگت رو من گذاشتم اینجا چون این قسمت رو ببینید، این قسمت یه باکس وجود داره. حالا من اینو باریک ترش کنم. اینجا رو میبینید، این محدوده یه باکسیه که احتمال تصفیه حساب شدن این قسمت خیلی زیاده. سناریوی من این بود که تا اینجا رو ریزش داشته باشه، اگر میخواد بالا بره از اینجاها بالا بره. با توجه به اینکه الگوی مثلث داریم، حرکت انفجاری و قوی انتظار داریم، ریزش تا اینجا رو براش میدیدم که ریوارد 3 هم داشت. اما این اتفاق نیفتاد. اتفاقی که ما داخل بازار تجربه کردیم کجا بوده؟ شما ببینید به این محدوده. من اول مووینگ اوریج رو خاموش کنم یکم چارتمون خلوت‌تر بشه. تارگت یکمون رو می‌بینین خط آبی رنگه، اینجا هم تارگت 2 مونه. اینجا ما یه باکس داریم دقیقاً مثل باکسی که پایین اینجا براتون کشیدم ولی بالاتر. این باکس رو می‌بینید، این باکس رو هانت کرده برگشته به سمت بالا. اینجا رو بهش واکنش داده، یعنی واقعاً این بیسی که اینجا شکل گرفته اینقدر قدرتمند نبود از نظر من که بخواد برگرده. ولی این بیس موقعیتش جوری شد که این شکست فیک مثلث رو برای ما ایجاد کرد. یعنی این حرکت شکستی که به سمت پایین داشتیم اینقدر پرقدرت، وقتی اینقدر کندلای خریدارا منظم و پرقدرت پشت سر هم میاد و برگشته داخل مثلث و این محدوده، نشون میده که اینجا این فقط این هانت، این محدوده، این باکسی که اینجا داشتیم اتفاق افتاده و شکست فیک رو داریم و باید ما روی تارگت یکمون ریسک فری می کردیم چون برگشت به نقطه ورود دیگه منطقی نبود، برگشته به داخل الگوی مثلثمون، اون محدودمون. من مجدد این باکس رو پاک کنم که چارتمون خلوت‌تر بشه. میخوام تارگت یک رو ببینید که زمانی که من داشتم تارگت میذاشتم و ریوارد یک رو این داستانا رو فکرشو میکردم، چرا من روی تارگت یکم اومدم براتون پیام گذاشتم حتما ریسک فری بشه و حتما اگر توانایی ریسک ندارید سیو سود بزنید یا کامل خارج بشید. چرا؟ به خاطر اینکه داستان پشتش است، استراتژی پشتش است، سناریو پشتش است. حالا شاید از همینجا به سمت پایین بریزه با یک سناریو و استراتژی دیگه، ولی زمانی که من ورود کردم به این معامله و این چارتو خواستم معامله کنم، داستان دیگه ای پشتش بود واسم. با اون دید من معامله کردم. اوکی، تکلیف مشخص شده. الان اگر من ستاپی برام شکل بگیره، سناریویی داشته باشم، دوباره معامله میکنم. اما نمیام رو سناریوی قبلی یه سری دستکاری‌های غیر اصولی کنم. تکلیف این معامله مشخص شده. یا تارگت 2 و ریوارد 1 و 4 رو گرفتیم یا ریسک فری خوردیم. یعنی شما اجازه نداری اینجا بیای استاپت رو برداری یا اینکه بگی کاش ریسک فری نمی کردم. باید ریسک فری می کردی. اگر که این سیگنال رو میخواستی استفاده کنی و استراتژی F25 رو میخواستی استفاده کنی، باید این کار رو میکردی. این نکته رو من قبلا گفتم، بازم میگم، خیلی خوبه که بدونیم داریم چی کار میکنیم تو بازار. خیلی خوبه که نه، باید بدونیم داریم چی کار میکنیم، چرا نقطه ورودمون رو اینجا ست میکنیم، چرا تارگتمون رو اینجا ست میکنیم، چرا استاپمون رو اینجا ست میکنیم. باید بدونیم. اگر ندونیم داریم قمار میکنیم، داریم بازی میکنیم. این یک حرفه است، یه تخصصه. ما داریم کار میکنیم، میخوایم ازش پول در بیاریم. پس باید اصولی کار کنیم و یه چارچوب مشخص داشته باشیم. چارچوب میشه همین نکاتی که داخل این ویدیو بهتون گفتم، دونه به دونه، مرحله به مرحله بهتون توضیح دادم. تمامی نکات رو راجع به این معامله گفتم بهتون. این ویدیومون متفاوت بود چون اومدم یه تیکه داخل یک پارت
براتون صحبت کردم، توضیح دادم قبل و بعد و همه رو. زمانی که معامله مشخص شده بود براتون گذاشتم. خواستیم یکم متفاوت باشیم. اگر این مدلی بیشتر دوست دارید بگید تا اینجوری بذارم، اگر همون سبک قبلی رو دوست دارید بگید تا همون سبک قبلی براتون ویدیوهای معاملاتمون رو براتون بذارم. نظرتون واسم مهمه. توضیحات کامل رو بهتون دادم، در جریان هستید که دقیقاً چه اتفاقی افتاده و در لایف ترین حالت ممکن داخل کانال تلگرام میتونید همراه من باشید و استوریای پیج اینستاگراممونم دنبال کنید که همون لحظه یه وقتایی من براتون یه سری نکاتی رو استوری میکنم و باهاتون صحبت میکنم راجع به معاملات. خوبه که بدونید. این نکته هم دوست دارم آخر کار بگم بهتون چون خیلی مهمه. این چارتو میلیون ها نفر دارن میبینن و میلیون ها نفر دارن ترید میکنن. هر شخصی دید متفاوتی داره، دونه به دونه این کندل ها رو متفاوت از شما میبینه. تحلیل متفاوت، یعنی همون لحظه ای که شما شورت گرفتین یه شخصی ممکنه لانگ بگیره و سود کنه و همون لحظه که شما استاپ میخورید یه شخص دیگه داره تارگت میخوره و به اندازه موهای سرتون ممکنه استراتژی و ترفند وجود داشته باشه. هر کسی مسیر خودشو باید بره. سودتو گرفتی بگو نوش جان، پولتو بذار داخل جیبت و اگرم استاپ خوردی بازم بگو نوش جان، چون جزئی از این بازار و از این شغله. یا ازش درس میگیری و خودتو بهتر میکنی یا اینکه میری تو اون مسیر غلطی که نباید بری و تهش به لیکویدی میرسه که امیدوارم اون مسیر رو نری و از تک تک استاپات درس بگیری و بپذیری که استاپ خوردن جزئی از این حرفه است و باید مدیریت شده و اصولی باشه تا در بلند مدت بتونی نتیجه مثبت بگیری، به درآمد برسی، به سود مستمر برسی. از لباسی که پوشیدم هم تعجب نکنید چون شما تو گرمای ایران هستید. من الان داخل انگلیس باور کنید کلا یک هفته آفتاب دیدم و واقعا سرده و مجبورم اینجوری باشه. مخلص همگی، مرسی همراه من بودید. تا ویدیوی بعدی و سیگنال بعدی، بدرود.